جریبن سابقا زیاد مود بود نه و آستاستا اونمو کم شده نشده یک رقم در کابل. اونم باز گپ که بزنیم میگه بیادر مردم در فکر رفتن است در فکر گل جریبن ماندی کورم. از طریق هفته بر ما او میکشه. خود مغزن همیجاست بالاستک. دکتر صاحب نجیب مثل شاه امان الله خان غازی اینا را که نام گرفتین، اینمی مردم چطور در دیگه جای شهر کابل مثلا زندگی نمیکردن یا مثلا در اینجا؟ دیمه زنگ به بالا قلعه قلقک کارت 4 کارت 3 یا کلش دشت بود. به نام خداوند یکتا، هموطنان عزیز، بیننده‌های خوب آریانا نیوز و هموطنان ما که در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا همیشه گزارش‌های ما را می‌بینین، سلام برتان برسه. روز روزگارتان خوش، انشالله که همه تو خوب و صحتمند باشه. با یکی دیگر از گزارش‌های ما خوش آمدین. ما چند دقیقه پیشتر می‌دیدم به طرف تلفنم و گزارش نوآباد دی افغانان می‌دیدم. نام خدا در کامنت گرفته یک چیز را ما باید بگویم که در دو چینل گزارش ما اپلود میشه، یکی افغان دیلی است، یکی هم آریانا تلویزیون یا تلویزیون آریانا. در این دو چینل گزارش های ما اپلود میشه یا هم بگویم اضافه میشه. اما یک چیز دیگه ای است که ما از یک چینل میخواندم کامنتار باز دیگه گله کردن، گفتن نه از آریانا را نخواندی، از افغان دیلی را خواندی، یا از افغان دیلی را خواندی از آریانا تلویزیون را نخواندی. دیگه این حال من تصمیم گرفتم امروز گفتم که لیست میکنم نامه را کلش بیادر یک لیست دور و دراز باز از زمین برای کلتان میخوانم نامه را، به خاطر که یکی قسم داده بود، یکی گردن بستگی داده بود، یکی 100% گفته بود باز کسی از ما خفه نشه. به اون دلیل من گفتم امروز که من نمیخوانم، باشه که ما هم صحیح لیست کنم یا باز تقسیم کنیم روزانه تا ای که نوبت کلگی برسه. من تلفن ما در جیبم ماندم، امروز براتون کامنتار نمیخوانم، البته خدا کنه خفه نشید. باز بخیر گزارش بعدی حتما براتون میخوانم. اما رقمی که شما گفتین به دل شما کار کردم و این بار هم آمدیم به طرف دی افغانان، اما چند منطقه دی افغانان هم بر شما گزارش داشتیم. سرک جوشی گزارش داشتیم، نوآباد دی افغانان هم براتون گزارش داشتیم، اما این بار آمدیم به کجا؟ به مغزن یا هم سر مغزن که میگن، این منطقه مغزن دی افغانان. از طرف نام خدا عجب یک نمای هم داره، سرک هم بسیار خرد است. ما کوشش میکنیم که در بغل سرک باشیم که ما را موترم نزنه، بیاییم که میده بریم به یک موضوع دیگر هم بگویم که من چون اینجا تصویر خیلی مقبول بود شروع کردم، ممکن سر مغزن تا او پیش است. در جریان گزارش باز میشه که از اونجا بر شما گزارش داشته باشه. ایدم فراموش نکنید، نگوید که از بیخی از پیش مغزن شروع کرد رفت. منتظر باشین که امروز در مغزن بسیار گپ هاست. بیاییم که بریم. به همون شکل خانه های خیلی قدیمی و سابقه در دی افغانان، اما قصه شهر کهنه و کابل قدیم که ناحیه اول ما رفتیم، همیشه بر شما گزارش داشتیم. میخوایم یک کم پیشتر برم. اینجا که میبینین این کوچه است که به طرف خود مغزن رفته، اما این فعلا میمانیم اینجا. چند دقیقه بعد باز میاییم این طرف، باز گپ خواد زدیم. بیاییم که بریم کم پیشتر. دقیقاً میخواستم سر از همین خانه صحبت بکنم، همونجا که در تصویر معلوم میشه اونم خانه بلند. همین یک رقم گلایی که میدوانه مثل تاک واره جریبن، آخه نامش هم میفهمین دیگه. اونمو جریبن سابقا زیاد مود بود نه و آستاستا اونمو کم شده نشده یک رقم در کابل. اونم باز گپ که بزنیم میگه بیادر مردم در فکر رفتن است در فکر گل جریبن ماندی کورم. خیره دیگه، حالا خب باید بگویم اونو که بود بسیار سابق مودش بود که مردم همین رقم جور میکرد و در خانه‌های سابقه اون رقم باز یک چیزا که بستش میکن کش میکن. واقعا خیلی دوست داشتنی است. این خانه ها همش محبت داشته، صمیمیت داشته، صداقت داشته. کسایی که زندگی میکردن در این خانه با خیر و برکت بودن.
خب من زیاد گپ نمیزنم، خیلی گپا هست. این گزارش ما مطمئنن که خوشتان میاد چون خیلی گپا داریم. سلام علیکم، اجازه است؟ خوب هستین؟ صحتتان خوب است؟ بخیر هستین؟ خدا کنه ما مزاحم نشده باشیم. ها؟ یک کمک کاکای می طرف بیشتر بیاین، یک کم گپ بزنیم چون اونجا بیخی یک رقم سایه و هفته و تاریک میه. کاکای خوب هستی؟ خوب بخیر جون شما جور است؟ خیرتی است، بخیر آمدید. خیر باشین. چطور که در برنده دکان چرت میزدین صاحب؟ چرت میزدین یا می؟ روزگار به زندگی را میزنیم، مشکلات آب میبینیم که طفلا زنها سیاسرها شب و روز پشت او میبرن، کسی غم او مردم نمیکنن. مراجعه کردیم به آبرسانی، به ریاست الوزراء، به آبرسانی ریاستش، به غزون خود امی مخزن 3 مراجعه کردیم، مکتوبا بردیم، کس در غم ما نیست. فقط مردم تماما کلش شب و روز پشت او سرگردان است، دیگه کار زندگی نداره، فقط او مشکل او است. همین مشکل او خب بسیار کلان گپ هم است، گپ خوردم نیست. همین او که نباشد که آدم چی کنه؟ این خو یک کلان یک تشویش است. چیز حیات انسان است، نه از جمله آب حیات که میگن اینمی او است. او نباشه مردم هیچ چیز نمی‌کنه. کل به سرنوشت جمیال شب و روز خانوالا طفلش خوردش صبح و روز اینمی طفلا هر بشکه که میبره وزنش زیاد میشه، دست که کمر میشن، کمرهایشون فلج میشه، آینده یعنی وزن ثقیل و یا نمیتونه که طفلا ببره. و دولت هرچی که میگیم نمیکنه، کسی به گوشت ما را بازی میتن گوشت. یک طالب از بیادر در مکتب انصاری برش میریم که آبرسانی مکتوب داد که نمیشه موافقت کنه که یک چا برای ما کنده شد. مردکه میگه ما دیگه نمیتونم اینجا دختر هاستم مچون چطوره یعنی گفت یک موافقه نمیکنم کتتان. چندی بار ما اونجا رفتیم که کده ما موافقه مکتوب تمام شد. مکتوب هم داریم از برای ریاست آبرسانی و برای وزارت انرژی و بلایده مکتوب داریم. تالر کس در غم ما همه مانده دیگه. کس در فکر از این است. این مکتوب است با مقام وزارت انرژی و آب. یا هم تالر چیزی نکردم. شما وکیل صاحب این منطقه هستین؟ من قبلا بودم حال نه. قبلا. چطور که کارها را پیش میبرین خواستین؟ والا از خاطر مردم، به خاطر خودم، به خاطر این ولس مردم. بیادر این طفلا. وکیل صاحب منطقه کی است؟ حال الان به نام الان نور است یک کسی او است. خیر ببینین که این وکیل تا کمک میکنین در پلیس است. پلیس است مردم. خیر دمی اول گزارش از این مشکل شنیدیم که این مشکل از در سر مخزن دی افغانان مشکل او است. خدا کنه که این مشکل حل شوه. اینا دیگه ما گپای خدا گفتیم. 3 بجه شب سیاسر میمونه و مردم هم طفلا پشت او میان. پیشا میاره خود تا گرمی زمستان که شب ایچی رقم ما بالا کنید بغل کو و نامش از مخزن مگم مخزن او نداره به نامش از مخزن دیگه مشکلات یا بسیار زیاد است. مخزن هم اینجاست. خب این طرف. خب ما دوره ظاهر خان تاریخ جو داشتیم، شب و روز ما 24 ساعته او داشتیم. از وقتی که نمی هوا شخصیش داره بدر نمی هوا برای ما نمیرسه. بیتر هم داریم، تمام چیز داریم، پیسا میتیم، تاویل هم میکنیم، تمام گپا را مگم او نیست برای ما. اما تو بیایم که بریم طرف مخزن. میریم طرف مخزن کن. یعنی سولار است، یعنی سولار که نباشه برق او نباشه او هم بالا نمیکنه. قربان خدا. بیا که بریم طرف مخزن هم اینجا قصه میکنیم. صحیح است؟ بیایم که طرف مخزن بریم، اما یک چیزی که اینجا قابل تشویش است کسایی که جوانای از طریق هفته بر ما او میکشه، بعد از یک ساعت قد خشک میکنه. اون مخزنه که خورترکی بود سابقه که در اون نلا تو شیردان کشیدگی شده بود، شب و روز 24 ساعت از او میامد. مردم از وقت ظاهرخان، داود خان یا وقت نجیب آمد داشت. نیمی او از اینمیجه مردم میگرفت تو سقوا بود بالا میکرد در خانه، بالا خون نلا نبود، زمینش سقوا بالا میکرد در خانه مردم. اونقدر خانه هم زیاد نبود، حالا خانه نام خدا بسیار زیاد بود. وقت سقوا بالا میکرد. سقوا بالا میکرد و اینجا دیگه مردم برای وضو دیگه ضرورت این از این مخزنک خورد اینجا است. این از این او از بالا میامد دایی ذخیره میشد. لازم شیردان‌ها اعلام میشد، از اینجا مردم استفاده میکرد. خود مخزن اون نیست. مخزن فعلا تخریب است. هیچ کار نمیکنه.
هیچ مغزن پیشتر میگفتم پیشتر میخواستم بگویم کسایی که در خانه یک نفر دو نفر کلان است پشت او یک جوان تو با چیمه که بیای ببره خوب اگر نه که این اشتکار پشت او رای کنه کلان بیوه یتیم مسکین بیچاره مردم کسی در فامیل نداره اون طفلکا میای او میبره سیاسرایشون میای اینه سفید بیادر کسی دیگه که نداره خودش میای سفیدی خود یا او میبره کمی مشکل او حل شوه به هر صورتش من نمیفهم که بالا بریم اون طرف میتونیم رفته یا نه خب حالا فعلا هیچ چیزی نیست دیگه هیچ چیزی نیست هیچ کسی هم نیست نه سر الا کردن به نام زون میگن زونم از اینجا انتقال کرد رفت امی منطقه دی افغانان امی مغزن دی افغانان اینه به خاطر امی مغزن دیگه امی منطقه را مغزن دی افغانان میگن سابق تمام ارگ شهر نو و شهر کابل مکمل امی او میداد بله امی او میداد جالبی است که به خاطر از امی دیگه باز نام از این منطقه را هم سر مغزن مونده مغزن آب دی افغانان ای راهی که بالا میشه میزینا از وقت است یا حالا جور شده؟ اینا را در وقت نجیب جور کردن دکتر صاحب نجیب تا بال کار میده دیگه کار اساسی بوده اگر کار سرتیری می بوده تا بال شاید کار نمیداد و هم تا یک قسمت است تا یک قسمت مهربانی بیاین ایتون بالاست سابق که بود ما مردم سابقه داری منطقه دیوگانان هستیم که در وقتی که ما خورد بچه بودیم در کوه اینجا خانه نبود این چند خانه که در اینجا مانده در خانه 20 خانه مردم کابل سابقه دار مانده دیگه بیادر ما شب روز او داشتیم دیگه 3-4 ماه ما مشکل او داریم هیچ کس به سر وقت ما نمیرسه دیگه هر سو که داد میزنیم امی سر مغزن هم سابقه تاریخی زیاد دارد گفته میشد که امی شخصیت های بزرگوار کسایی که مقامه بلندپایه حکومت در اینجا زندگی میکردن کیا بودن در اینجا؟ دکتر نجیب اون داخل کوچه بود تا زمانی که انقلاب شد بعد از انقلاب بازی ها از اینجا کوچ کردن دکتر صاحب نجیب همیشه در منطقه سر مغزن زندگی میکرد این نمی کوچه خانهش بود و پدر از این سای منصب بود پدر خود نجیب سای منصب بود یا گاو هم داشتن یک دوتا دمو دارون و قلا وجه او خور امی گاو یاشون دموجه چیز میکرد دلیسه ابی بیا بود وقتی زمانه که دلیسه ابی بیا بود نجیب بود بیادر صدیق بود و ما کتشون در امرای صدیق ما از اونا یک جای مکتب میرفت لیسه ابی بیا دیگه بعد از او یک کسی دیگه به نام دکتر اشمت الله بسیار دکتر متخصص پروفسور اینی خانهش بوده اونجا ماینه خانهش و این خانه هم که بود از شاروال سابقه بود در زمان چیز و اون طرفش خانه امان الله خان از امان الله خان نواسایش بود نواسایش چیش بود و دمیجه او خانه از او هم همیشه یعنی شاه امان الله خان غازی هم همیشه زندگی می‌کرد خانه خیشایشون از اون فامیلای از اون هست از خودش نبود از خودش نه فامیلی از اون بود از کی بود از پدرش همیشه بود و دیگه بیادر اون در پایان نایب سالار زلمای خان بوده با زلمای خان بود یا کسایی بودن که کلش در اون وقت همیشه زندگی می‌کرد کلش همیشه زندگی میکرد حالا یک چیز جالبه دیگه ای که امی لای منگل میگفت در اینجا خانهشون بود که در زمان نجیب در وسط کمیته مرکزی بود حتی کارملیا در اون زمان پیش ویژه می آمد جلسات خود دایر میکردن از این پهلوان ها حتما بوده اینجا پهلوان ها طبعا بوده پهلوان اختر بود بسیار مشهور در اینجا پهلوان حبیب بوده دیگه بیادر اختر خوب بود اختر بوده و پهلوان کریم بوده که متقاعد شده در برق کار میکرد در اینی مردم ها فعلا در اینجا زندگی میکردن بسیار تشکر این مغزن است این سایه مغزن است خود مغزن محیطی مغزن است یک کار میکنیم بدل از اینکه شما هم رفتن منتها اوجه چی نشه فقط تصویرایش هم داشته باشیم از چهار طرف که ببینین مغزن گپای شیخ و کاکای میگفتن گپی است که در وقت زایخانی مغزن جور شده اینجا
این مخزن جور شده از اینمی مخزن شهر نو کابل، شهر کنی کابل، ارگی، ساعت، قلابچکان، جویشیر، این کل از اینمی جا او این نلا را که میبینین این نلا بیا که این نلا را ببینیم. این چند دانه نل کاسه میشه. به این شهر کابل کلش بر هر ساعت تقسیمات بود. یعنی میرفت وال گردانش دوجه است. و عملیات والش اونجا است. باز از جای والای هر طرف اعلام میکرد او به اون طرف میرفت. ذخیره در بالا بیا بریم میریم ذخیره. خیر است. باز تصویرایش هم داشته باشیم. تصویرایش هم داشته باشیم برای بیننده. همه قدر کفایت میکنه. چند وقت پیش از زون عامرش همیشه بود. بازی از اینجا کوچ کردن رفتن در پارک شهر. سابق او ما که بود از پغمان بود. او پغمان بود اینجا برای کلگی از اینجا او ذخیره میشد باز تقسیمات میشد. باز او از پغمان قطع شد. او از علاودین شروع شد. این قصه چه وقت میکنین دیگه؟ این قصه‌ای که برزن زمان نجیب بود. یعنی بعد از او کرزه این گفت. او خود وقت ظاهر خان بود. باز وقت نجیب باز این نلای دیگه از علاودین شروع کردن. آوردن در اینجا ذخیره میشد از ذخیره باز تقسیمات میشد. یعنی یک چیز دیگه که این مخزن خودش او میکشه یا از جای دیگه از دیگه جای میاد. او میاد در اینجا ذخیره میشه. باز ذخیره اینجا چقدر میاد این کوچ تو بالا میشه یا فشار یعنی کار مشکل است. و زمون نه از اونجا به فشار میاد. فشارش باید قوی باشه. قوی می بود. وال از اون حالا نمیاد. نه از اون از اونجا است. خوب اونجا. یعنی حالا فعلا نه. حالا نیست خلاص شد دیگه ازش. حالا او که می در پل یه چیز است در پل آرتر پارک شهر همونجا یک دو سه تا چیز چاکندن اون چاکنده از اون چا او میه در نلا تقسیمات میشه از اون پایان بالا دیگه نمیه مردم میگه مردم حالا این مردم اینجا دیگه کل سرگردان است فعلا دیگه از اون پایین او میگیره. گفتم که این مکتوبایش اینه. نه دیدم درست یک دفعه دیدم. عریضه کردیم. حالا فعلا او از کجا میایه؟ حالا هیچ او نداریم. خشک است. خشک است و هم میای نیم ساعت یک ساعت دوم هفته 20 هفته اگه باشه خوب اگه نباشه کجا میایه او؟ او زیر زمین است چا زدیم گوام بند است. آبش ضعیف است. خیره آمد چا زد نسی خیره و او یک اشتباه کردن کمی پایپ زیر نازک انداختن. پایپ که آمد تقریبا 200 متر افر شده. پایپ شیشت که سنگای ازی بند شد. که سنگا بند شده او حال صحیح نمیده. فقط یک ساعت دو ساعت او میده که اونم کفایت نمیده. کفایت به هیچ وجه نمیده. خیر باشین. خدا کنه کمی مشکل حل شه بیایم که بریم دیگه تو بخیر په طرف پایین. یک موضوع دیگر هم پیشتر میخواستم بگویم در قسمتی که به ما جالبی بود که امی کسایی که از مقامات بلندپایه حکومتی بود مثل دکتر صاحب نجیب مثل شاه امان الله خان غازی اینا را که نام گرفتین اینمی مردم چطور در دیگه جای شهر کابل مثلا زندگی نمیکردن یا مثلا در اینجا سایه شهر سایه که تغییر کرد بگیم شهر وسط چی دیگه این از این دیمزنگ به بالا قلعه قلخک ما میگفتیم دیمزنگ به بالا قلعه قلخک کارت 4 کارت 3 یا کلش دشت بود فهمیدی خانه مانا نبوده ویژه در شهر این شهر نه ما کلش جبزار بود طرف کارتی آریانا کلش جبزار بود زمین ها بوده این پسان دیگه باید پسان بودی وسط پیدا کرد شهر وسیع شده بسیار جان خب من گفتم باش که حال نفتی فکر طبیعی خب خیر بیاییم که ما شما پایین شویم شما هم چند تصویر از اینجا و از سر مخزن ببینین که کسایی که بیرون از افغانستان هستن یاد خاطراتتان هم تازه شه اگه کدام چیز میشد که باز برای دوستا و اینا بگین کدام رایل که از این مردم اینجا که هست مشوره بکنین یک چند تصویر ببینین ما هم پایین میشیم مهربانی
سر مخزن دی افغانان جایی که حتی بر ریاست جمهوری وقت از این میجه همون ریاست جمهوری را او میدادن دیگه متامیانه بگیم. در پهلویش گفتن که اصلا در سر مخزن دی افغانان خانه بسیار کم بود، زمینا بود دیگه، تا جای هم کو بود، زمین بود، یعنی او وقت خانه بسیار کم بود. اینی خانه های خیلی سابقه است در از او دوران که ما میبینم. همه قسم کوچه های تنگ، اینی دیوارای خشته که میبینین یا نو ساخته شده. این تو کمک بیشتر بیاییم تصویر خوبتر بیاورسم. در پهلوی ازی که برای ما گفتن که خانه شاه امان الله خان غازی در امی منطقه سر مخزن بوده. خیلی برای ما جالب است، کسی که استقلال افغانستان در سال 1919 به دست آورد. ما هم دوست دارم بدون شک دیگه، شما هم دوست دارین، امیال دوست ندارین که خانه ایشا ببینین. بیاییم که بریم. با ما گفتن که کوچه که تنگ داخل شدی دروازه اول است. اوجا یک بچه بود گفت اونجا که رفتی تق تق بزنی یک صدا کن، اونجا بچه هست که گپ میزنه. همون یک چیز به ما گفتن. حالا باش ببینین در داخل اولی کی زندگی میکنن، جایی را خریدن، کرا میشینن یا کسی از فامیلای دکتر صاحب نجیب فعلا در تماس است، ایش میان نمیان. بسیار گپاز از ذهن ما امیر پرسانم میکنم. این از معلوم میشه که کم بازسازی کردن، دستکاری شده، مقبول ساختن و چیز دیگر که امیال میخواد مستقیم کامera رو شاید بلند کنه در این قسمت. سعی کنیم که ستون دادن در زیر هر دستک. بعضیا به اصطلاح چیز فانه نه، فانه خو نخواد شود، شاید ستون بگویند دیگه. فانه نمیشه، ستون میشه. خب ما دیگه اینجا بعد از وقتا هم تو دل پر آمدیم به خاطر از اینکه خانه کسی بوده که استقلال ما رو به دست آورده. حق داریم نداریم من حیث یک شهروندی وطن که بیایم تق تق بزنیم کی است کی نیست. تنها سنگ هست. بیادر خوب هستی؟ جانا که جور است؟ بخیر است؟ صد خوب است؟ انشالله. خطا نشی مقصد ما از تلویزیون آریانا هستی. جانا که جور است؟ بخیر خوش آمدید. قربان سلامت. بونموشه که دوستا گپ زدیم گفتن خانه شاه امان الله خان غازی نمیشه در سر مخزن بوده. باز من گفتم بیایم یک چکرک اجازه است ببینیم نیست چرا؟ بله چرا نه، خانه با واقعیت خانه شاه امان الله خان غازی است که در اون زمان به نام پدرش امیر حبیب الله خان خانه شان همیشه موقعیت داشته. قصایش رو داخل میکنیم. در پشت دروازه نمیگی بیا یک چای بخور، نمیگی بیا که اگه یخ بتیم. نه نه قربانت اشتیاج داخل میم قصا را میکنیم اگه اجازه بدی. اجازه است. اما بازو میدن چی میگن کسی که استقلال وطن ما را گرفت حق داریم که ببینیم خانه. طبیعی است. صحیح است. کل شهروندای افغانستان حق داره بیاین ببینن. ما مخاطب دل پر آمدیم. حتما ما بیایم که بریم داخل بریم. قربانت ما در اول دیگه نامم پرسان نکردم، این حال دیگه دم جریان صحبت ها باز نامم پرسان میکنم که نام بیادر ما چی است. به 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 این چیزایی را که من اینجا میبینم از یا باید من پرسان میکنم که یا نو است از سابق است چی رقم است. اما پیشتر بریم داخل بریم. بیایم که داخل بریم. شک به خدا اینجا کسی زندگی میکرده که نه او به کلگی جای خب میگن تاریک از پیشتر بره. نه بیایم پیشتر میریم. لایت می آوردی دیگه، این خب مشکل من نیست. خب این خب هم صحیح قصر است. او بده